یالا یالا فاطمه خانم خوبی؟ سلام علیکم. خسته نباشی. سلام بفرمایید. ایوب رفته شهر دنبال نفت رضاخان زاد نفت انتریار کیره؟ یه 2 ساعت 3 ساعت رفت. را شهر سیکاره نفت و سمی نفت اینو؟ ها وقتی او بالایی خیلی راحت. Git.
یالا سلام. سلام، چه خبر خانم؟ این همه ما رفتیم هیچ جوابی نگرفتیم. میوهن بسون درودم بریم بازم بعد آقا ساعت دوباره بریم یا کل سامی تفیل هم هستم این در نداره بریم پایل رو بشونیم بریم پایل والله گرمتر چی کنه روز روز آستی همیه سهمیه چه رفتی میخوایی هم پروانه باقی این پروانه کسب همار همین باقه یه خمه نه اون روز رفتیم با 200 لیتر نفت توی دید سرانه 1 سال تو 200 ما درخواست کنیم کمه پد 200 ما الان رفتیم و بچهش 800 لیتر 800 ها 800 بازم به زور گاوا ما نیم تو این سهمیه مشاحق سهمیه نوری ما پروانه داریم پروانه باغ یه سند زمینه سند داشت نیمه نه این سند زمین یه هم سند یه هم تو مشلای واسه اینه این مشلای واسه این مش داخلی این هم سند زمین اینه تو گفتی حالا نه فکری که ما سند نوریم اون روز ما رفتیم که شاهیز نوریم ما سند زمین میوریم گم با یه سند زمین یه سند زمینی که الان ما داریم یه پروانه باغه این همین پروانه ده اون زمان که فیلم دیده عکس برداری که نزدمین ما نقشه اینمون این سند اون رو بگه جیره ما دارت سند نورین یعنی یه سند زمین این سند مالکیت نوشته این سند زمینه عشان الان این نوشته که تعداد ضریبشان نوشته که مثلا 18 ضریب نیم 1 تار نیمی بیرون این سند چند پروانه این نوشته پروانه کشاورزی پروانه باغداری هیچ نور ما اینو بردیم یا به زور خاص ننوهم الان ما باشه باید بسونیم آزاد باشه 6 میلیون دست سهمیه به مودان گرده یه صدا باشه به توی دیم ما واسه دوام نیه سردی منطقه سردی لاغر که مش میبینیم بس صدا باشه همین ستان هم به زور به هزار التماس تا ها نبوینی یه نبوینی
نین والا انده 10 تا باشن که حالا یه سر کنید قشنگ نمیشه یه هم مزبط همین که به مادانه گنه مزبط اتاق نگهبانی همین به همش کدام مراحلی زمین خوشو صادری کنن هم نقشش به هم نقشه زمینی که زیر با دوربین هوایی زینه با ما گوگل هم الان ثبتی یا سیفی یا زمین گنی زمین ما یه هم هزینه کردیم بعد هیچ رسیدی هم ما نیکنیم 10 تا اداره خواب برای 20 تا اداره برای تا اون جواب میدین آن یه همه ما رفتیم هیچ حالا چه نفتی؟ حالا اگه فردا نه پس فردا با دوباره بریم تا رئیس رفت محکم استان دوباره بیا با تاییدش کنه چش خلاصه اگه صدا باشه نفتیدیم تو ماهی همه 2 تا کپسول بازم سمی بازم دست در نکن باز بیش همینه هم پروانه که گفتیم باید یه وامی لاغر بینیم یه چیچ اصلا فکر میخوان گفته ببینه یه کمشی رو ممکنه یه وامی بینیم لاغر یه کودی بین پای درخت یه سمی هیچ جا کشاورزی وظیفه چه همه چی بده یه توصیه هم میکنه بیلی دان آیستونه یا باد گوامی برون تا خورده پیل بی آیستونه کنیم پاش خوش نو اصلا هیچ چند باید بیم شوی لاتیم شو تا پس بران دوباره بریم نمیشو ها شاید نزور باشی و راسته نوشه شو برای همسایه هم با مو بیاد زخت یعنی ما مدارک نوشتیم هم حتی اگه اصلا اینا زم کنی بریم بازم بدارش هم سیمون صادری کنه بازم فینا و پایل چه خبر؟ خبری نبی؟ سلام نه ما انتظار بیشتر داریم به دولت فینا که من کنه الان این با لوله بدن کود بدن این قبل نیدان که دنی نه بوزه کمه اونم تحریمی اونم چنی حالا خلاصا یاد دانمو ما یه چند تا بیسکیتی بسونیم میگه برای ما ماشین بیار سرد شو علی خیلی سرد بوده اشاره نیه کپسول الان کپسول مرغ پشتم 300,000 اگر سهمیه بود 80,000 تا یعنی 100 تا 200,000 تا نفت باشه نفت الان باشه 6 میلیون سهمیه 5 تا نفت حالا آخه برف و بارون هم نداری نه شوهر سرده چه نه. سرد نه شوهر یکی سرد آمازدی الان آقا جمع نوازیاد سویده برای نوری سویده برای برزان یعنی نه هم در حال کوده ایم کود مال هم درخته نه و زور تا من یکی 10 کیلو دیدیم تو آنه هر درخت نه با همین همسال این بغله کم با داشتم با هم رفتیم نه هر درختی کلن هر درخت باید این قدر کوبش بی نزد کود گوسن کود مخصوص کود عالی آهن و گوگرد و فسفات اینا قاطی مخلوطه یعنی بسته بندیه آزاد بخیر بیسته 10 کیلوش 1 کیلو 3 میلیون 4 میلیون سهمیه تا پاری دان زعفرونی دان الان زعفرونیه مثل همه چیزی اصلا هیچی به اسم سهمت سه باید بر آزاد بخیر نه باید بیان جهاد کشاورزی وظیفه‌ش باید بازرسی کنه بازدید کنه کارمندش همین هم به فکر نیستین هر که پشت میز نشسته سی خوش اخیارش همین یه کاری هست یه ملاحظه کننده رهنگ برام او دفتر برام اتاق هاش همیز نتیجه نیست یا پارتی داشته بود یا آشنا داشته بود نخند کنه الان و زور زفتشو کنه نه دولت جهاد سازندگی وظیفه‌ش چی کمک کنه قانونه باید بیا
لاغلی تر مثلا یه مهندس رد کنی بیای رو مگه مثلا سرکشی کنی بگی درخت تو هرس کنی چطوری کود بشوی چطوری آبیوریش کنی این وظیفه شونه این محل اینه تحویل نگردن ما خلاقه دوریم و باغ درخت ولی سررشته نوریم اونی که 20 سال کارشون مهندسن باید بیان چون خوشون اومد به ماگی کار کنی این چالی نخشو سیما کنده ها این چالی درختی نخشو زینا یه خوری همسی نهارینه به کمک کردن نه که من نکردم ولی باید بیان سرکشی کنه نیان نگاه ما نرسیم میگم باید خلاقه بین بازدید کنه نیست چی خب خصوبی خیلی تالا رفتی چون خاصی هم داره چاری نی سیمی ساختمون هم رفتم پیش مهندس خب یا با ستون زی گم با ستون هم زیمه که باید حالا یه مدتی صبر کنی البته این اطرافیان هم گزارش داره گزارش کنم گزارش داره که مالی ما نخلو کنه مالی یا آقا نسیسه یا آقا مزوازی سه باید و من به خوردی حالا هم صبر کنه حالا صبر نظر تا دی مادر و مزوز نهایت صادر کنی که دیس مشکلی نه انشالله به سلامتی الله عزیزم مکن میشه باتون چی زنگ زیده شما شم به من یه دسته تا حالا گزارش پشت ادانه که تو دوری ایجاد ساخت سازی کنی گمان خب تو درست ما هم بشه بودیم که قانون دار مزوازی سه مراحل قانون شته کرده بعضیا ما با همون شرط لوله برین همون نمونه گزارش دانه بگی لوله ما برین واش نکید گفتم من خوشو در جریان بیه بگی ای همه دماغ ما لوله چشیران برینش ای خدا اینجا زمینگیری کشاورزی خیلی خراب کردن خونه مزرز ناشتن خب اینو مزرزن یک سال زمانی بره حداقل 30-40 تا اداره باید یک سال من نوبت بود تا کارهای قانونیش طی کنه حالا همین مزرز چی دارم ها از کار مزرز خب گله چند مدتی صبر دست نگه دار تا حالا ما بینده انشاءالله تایید نهایش رسید بزنیم و تایید اطرافیان یه خورده ساکته بونده زیاد نه نگوان چی مثلا ناست شروع که سبز اینش حالا بیمی اندازه شبیه و بزد کابوسه چه نه حالا یه وصال هم که دار بزنی بیشتران که دار کاری کنم که تا تن او کار قانون تا انجام بیم اینم من میام نگون تا بخواد تیرسیش آماره کنه اندازه شو بزد نه الان همین مزار ساده رو بیه ساده رو بیه حالا یه خورده یه 3-4 تمن باید عوارض مالیات بیم 4 میلیون که باید عوارض مالیات بیم 4 میلیون که باید 4 میلیون نیم دقیقه ساخت نور نلم باشه 4 تمن حالا انشاءالله هفته آینده میدیم این واسه عوض کنم این کار این تیمشین زمان نیگه رو این نیست یه طرف آجور طرف آجور با همین زیدی تای خور بیا بالا کجای؟ ها منو بیا بالا؟ ها نیست آجور آجور تا باید به همین خرابیل همین خرابیل دیدا بود تا به من بیدو بار این کفیل بار کنم آجور منزلش بیا بالا میره بالا تر باید بیا بالا چند سال باید بیا بالا؟ اندازه آجور یه 10 سال بیا بروش نخوبه بروش بیارم اول نقشه تموم پیچیده شو زید یه نقشه اشتموم ها؟ ها هر کشتموم ده بردارش پیشی رو یه خواهی تموم چی خدا داخل کمود ولی نمتر آما این کفیل بیارم اشتموم ریسان رو داخل اومد
Bu kadar şunu diyor. Onu ben bırak hadi. Bir şey. Bırak. Onu. Wyszło do nama.
حالی چای نمی بود داخل دیگه شده اینو سبشه تا سش دوش سیمان کم که نبوشه ببر هم چشیده سش کاشی پینا با میخ بکویشون با میخ 4 تا میخ فولادی بیارم بکویش داخل 4 طرف شه بازم که نکشده دینی تو همه چی نزنم برایش بیا بریم قضا کارش کنیم پیانو ما چی کاری کنیم این پنج میشه رزایی که واسه ما خاکه کسی بیا سوشی کنی بذار ممیش باشم ورش هم بزنی بگی هفته فردا فشار تنینه روزای قضا شو هم واسی کن اینجا سوره بابا اون جا نامسیمه
من چند تا شو بود درست نه شام درست کنم بزرگ شما بعد حالی بود؟ حالا تاوا دست دام مال این علام شینه میره مثلا پیداش نمیتون شما بیام بالا بیام نه خب باز چی کنم اونه میخوام خود هم اونو واسه برای اونو واسه اونو تا آخر نردیم یاد نه نه خب باز شما نه بده شده برو آقا شکن خمام مورد حالا نیخواد اصلا شدی نامی رو یه خمک سیارداری برای فرنام بایدن بازش کنم با خون برم چند داریز؟ دیز اولی؟ نه او نیم تا همین یه خورده همین نمرن صاف نکنه همین مسنینه مسنین حساب کنی؟ ها همین مسنین خورده رو دردش کنه دو خاک کنه که مسنین ترایتیل بیانم این صافش دیگه همینه خورده صاف دیگه کنه یا در هم پر همه فاطمه خانم هم برای نری؟ سلام مدیه با برم با اجازت سلام باش مراقب تو بای سلام خدا خدا